अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। صندوق چرا خالیه؟ تله های من کجاست؟ برو برام چایی بیار، خیلی خستم. چایی هم برات میارم، اما قبل از هر چیز جوابمو بده. تله های من کجاست؟ از تو خونه طلای به اون گرونی دزدیده شد. واسه همینم همه طلاها و پولا رو گذاشتمشون بانک. اگه یه چیز دیگه دزدیده شه من نمیتونم تحمل کنم. و اگه تحقیقات تموم شده پس واسم یه دونه چایی بردار بیار. راستی هنا، گاهی خودت به فکرت نمیرسه که شوهرت میاد براش چایی بیاری حالشو بپرسی؟ فقط جیغ جیغ بلدی؟ چون تو مجبورم میکنی جیغ جیغ کنم. اصلا قبل از اینکه تله ها رو بذاری توی بانک به فکرت نرسید که زنت توی این خونه زندگی میکنه، نه توی بانک؟ فردا اگه بخوام یه جواهری چیزی بندازم گردنم باید برم تا بانک؟ منت اونا رو بکشم که اونا هم بدون اجازه تو چیزی به من نمیدن؟ فکر کردی اگر طلا نداشته باشم میشینم تو خونه؟ هنا، پیش تو یه ست کوچیک زیورالات روزانه برای پوشیدنت هست، پس چرا اینقدر واکنش نشون میدی؟ ست کوچیک؟ اون وقت ست بزرگام چی میشه؟ جواب منو بده. اگر میخواستی ست کوچیک بندازم پس چرا اونا رو خریدی ها؟ محض رضای خدا هنا، چه جور زنی هستی تو؟ شوهرت خسته و کوفته از سر کار اومده، به جای پرسیدن چایی یا غذا واسه دعوا حاضر ایستادی؟ برو به نوری بگو واسم چایی بیاره. میرم دستورتمو بشورم. بهت گفته باشم شهزاد، ظرف 2 یا 3 هفته دیگه تله هامو برمیگردونی. اگه بقیهشو نمیاری حداقل حق مهرمو بیار. اون که دیگه حقمه. اون سرویس به اکثر لباسای من میاد. وقتی میرم بیرون از خونه اونو استفاده میکنم. نمیتونم به همه دوستام توضیح بدم تو خونمون چه خبره. نمیتونم باور کنم. گرونترین طلا توی این خونه دزدیده شده. دیگه توی این خونه طلا نمیاد. این حرفو تو مغزت فرو کن. همه ی عمرت میخوای واسه دیگه طلا گریه کنی؟ همش گردنبند بود. دزدی شد که شد. با این کارات که دوباره بر نمیگرده. من چی کار کنم؟ تا بگو بهم، به دوستام چی بگم؟ جواب مامانمو چی بدم؟ مثلا زنه تاجر بزرگم ولی نه پول پیشمه نه طلا دارم. توی این خونه مثل گده ها زندگی میکنم. واقعا؟ پس اون 10,000 تا که هر هفته بهت میدم به نظرت نمیاد؟ اوه یه لحظه. 10,000 تا میدی، 100,000 تا نمیدی که اینجور شلوغش کردی. تو میدونی دوستای من کیا هستن؟ ماهانه 300,000 تا پول تو جیبیشونه، ولی شوهراشون سرشون منت نمیذارن. واقعا؟
از کجا پیدا کردی این دوستای پولدار و بزرگ تو که ماهانه 300,000 جیب خرجشونه و منم نمیشناسمشون؟ منظورت چیه؟ پیش خودت چی فکر کردی شهزاد خان؟ که توی این شهر فقط تو پول داری؟ دوستای من که آواره خیابونه هستن، فقط تویی که پول داری آره؟ حالا بیا در موردش حرف نزنیم. دهن منو وا نکنی خیلی بهتره. من ازت فقط یه چایی خواستم و تو واسه یه طلا گریه زاری شروع کردی. من به آبجیم میگم، تو هم ازای طلا تو بگیر. نوری برو براش چایی ببر. الو، حالتون چطوره؟ حتما خوبین. هیچی نگو، به حرفام گوش بده. تموم اون عکسای قشنگتو واسه آسین فرستادم. خیلی خوشش اومد و خوشحال شد. میگفت پاداش میدم بهت. حالا به حرف من خوب گوش کن. این عکسایی که واسه آسین فرستادم چند روز بعد توی تموم شهر پخش میشن. آخه من چی کارت کردم؟ هیچ کاری نکردی. با من میتونی چی کار کنی؟ مسئله اینه که جیبم خالیه. فقط آماده پر کردن اون باش. بعد اون دیگه نه من تو رو میشناسم نه تو منو. من پولی ندارم که بهت بدم. میدونم میدی. بیشترین پولو تو به من میدی. اون گوشی تو چک کن و عکسایی که فرستادم و ببین. بعد دیدن اون تصمیم بگی. من بازم زنگ میزنم. فعلا. خدایا من کجا گیر افتادم؟ کجا گیر افتادم من؟ دخترم تو چرا اینقدر بیقراری؟ ماما واقعا خیلی بامزه ای. اصلا شنیدی چی گفتم؟ همه رو میشنوم، خیلی خوبم میشنوم. من دارم بهت میگم اینا همش کارای فروهه. اون گوش شهزادو پر کرده که طله ها رو ببره بانک. ای بابا، گفتی طلا گرونه، بعد گفتی که دزدم اومده خونتون. اونا هم همه طلاها رو برداشتن بردن گذاشتن بانک. آخه این کجاش بده؟ کار خیلی درستی کردن. اصلا خوب نیست. آدم نمیتونه طله های خودش رو بپوشه. کجای این خوبه که طلا داشته باشی و نتونی استفادهش کنی؟ نمیدونم. من که تو رو هر وقت دیدم خوب پوشیدی، خوب خرید کردی، همش هم تو پاساژ داری میگردی. من که دیگه اصلا نمیفهمم تو چی میخوای. تو به من بگو ببینم الان تو عزای چی رو گرفتی؟ من پول نمیخوام، طله هامو میخوام، همشونو. حتی یه سرویس کوچیکم برام نذاشتن خونه. من که میدونم
فروخ خانم میخواد خودش مالک اون خونه باشه، میخواد نشون بده که همه کاره خونه اونه، واسه همین این کارا رو میکنه. دخترم، به خاطر خدا اون خواهر بزرگ شوهرته، درست صحبت کن. در ضمن اگرم اون طلاها رو گذاشته باشه بانک، بالاخره اون طلاها مال توئه دیگه. بس دیگه، منو بگو که با کی اومدم درد دل میکنم. من که آخر نفهمیدم تو چی کار میخوای بکنی؟ رامشا اون ناشناس ولکن نیست. هر وقت زنگ میزنه تهدیدم میکنه. مامان حتما خیلی نگرانه. خیلی زیاد. فشارش ثابت نمیشد. با چه بدبختی دوباره ثابت شد. روزی 2 بار فشارش رو چک کنه، داروهاشو مرتب بهش بده. همین کارو میکنم. حالا اون احمق چی گفت؟ همون مزخرفات. بهش این عکساتو نشون دادم. همه جا پخشش میکنم. ازم پول میخواد. ایشالله خدا بزنه پس سرش. راستی یه چیزی بگم، من مطمئنم که پشت این قضیه دست حنا تو کاره، وگرنه کی با تو دشمنی داره که بیا تهدیدت کنه؟ علی هم ممکنه باشه. اگه علی بود خودش میومد تهدیدت میکرد. کسی رو پشت سرت اجیر نمیکرد. فکر نمیکنم کسی جز حنا پشت این قضیه باشه. راست میگی. ببین خوب گوش کن چی میگم الینا. با نشستن هیچ کاری درست نمیشه. با شهرزاد حرف بزن و بهش بگو که کاملا مطمئنی که پشت این قضیه یه تهدید و دست حنا تو کاره. خودش میدونه چی کار کنه. ارتباطات زیادی داره و میدونه با این مشکل چطوری برخورد کنه. آخه نمیدونم با شهرزاد چجوری حرف بزنم. اون چطوری باورم میکنه؟ منظورم اینه که اون چطوری باور کنه که زنش این کارا رو میکنه؟ تازه من خودمم باورم نمیشه. تو یه بار زنگ بزن امتحان کن. من کاملا مطمئنم نه تنها حرفتو باور میکنه، بلکه این مشکلت هم برات حل میکنه. باشه باش حرف میزنم. سعی خودمو میکنم. باشه بعداً حرف میزنیم. الان کار دارم. مواظب خودت باش، مواظب مامانم باش. باشه خداحافظ. باشه خداحافظ. اوف خدایا، این از جون من چی میخواد؟ دیوونم کرده. الو. کجایی جون دلم؟ الان به زنگامم جواب نمیدی؟ چون همیشه بد موقع زنگ میزنی. فقط من یکیم که همیشه بهت زنگ میزنم و تو ناراحت میشی. بگو چی کار داری؟ جیب این فقیر خالیه و به بانکش مراجعه کرده. واسه همین یه کاری کن جناب. تا کی با این 1 قرون 2000 منو بازی میدی؟ منظور یکم خجالت بکش. چقدر پول بهت دادم؟ چقدر وسایل دادم؟ همشو فراموش کردی؟ تازه این روزا خودمم دستم خیلی تنگی و پول ندارم. خیلی دستم خالیه. شهرزاد بهم اصلا پول نمیده. پول هر چقدر باشه بازم کمه. چه کسی بهتر از تو اینو میدونه؟ حالا تو واسم اینجوری مظلوم نمایی نکن. تا آخرین امید این زندگیمی. بریم یه جایی نهار بخوریم و به هر چی که خواستی دور سرت بچرخون و صدقه بده. منصور دارم راستشو میگم. هیچی توی دست و بالم پول نیست. هرچی پول بود خواهر و برادر گذاشتنش توی بانک. من خودمم واقعا نمیدونم باید چی کار کنم. که اینطور پس طلا رو بده. صدقه یه سرت فکر کن و تموم بلا ازت دور میشه. فقیر از ته دل دعات میکنه. طلا ملا پیش من نیست. گفتم که همشو گذاشته تو بانک. تو دیگه چه آدم پیله‌ای هستی؟ ول کن. حالا اگه شهرزاد بهم پول داد
خودم بهت زنگ میزنم باشه؟ تو زنگ نزن. ببینیم. زود زنگ بزن. منصورت مدت زیاد با جیب خالی گشتن عادت نداره. خدافظ. منو که اصلا شبا خواب نمیبره. نمیدونم که از شر اون آدم خبیث راحت میشیم. مامان اگه اینجوری شبا بیدار باشین حالتون دوباره بد میشه ها. مگه با فکر کردن مسائل حل میشن؟ چی کار کنم آخه دخترم؟ اون مادر چطور میتونه بخوابه که دخترش اینجوری تهدید میشه و تو خطره؟ شما نگران نباش مامان. مگه دکتر نگفت باید از استرس دور باشی؟ لطفاً. آخه اون روانی هر روز داره زنگ میزنه. اگه بخوامم نمیتونم از ذهنم بیرونش کنم. واسه اونم یه راهی پیدا میکنم. چی کار میخوای بکنی؟ از شهزاد کمک میخوام. از شهزاد؟ آره مامان. خیلی فکر کردم. من و رامشا به این نتیجه رسیدیم که پشت این قضایا هناست. و اگه اینجوری باشه به غیر شهزاد هیچ کی نمیتونه کمک کنه. خیلی خوب دخترم. هر کاری میکنی با فکر و دقت بکن. به فؤاد گفته بودم که بیاد. اما اون بیچاره پاهاش شکسته و خیلی براش سخته که بخواد بیاد مسافرت. آره مامان حواسم به همه چی هست. فقط شما خودتو مریض نکن که من خیالم راحت باشه و توانایی داشته باشم. من خوبم دخترم. من هیچیم نشده. تو فقط با شهزاد حرف بزن و همه چی رو بهش بگو لطفا. امروز یک شنبه از خونه است. فردا بهش زنگ میزنم تو شرکته. میتونم درست حرف بزنم. خوبه دخترم. هر کاری میکنی فقط هر چی سریعتر انجام بده تا از شر اون تهدید کننده راحت بشی. یه روز راحت برامون نذاشته. دلم واسه دیدن صورتت تنگ شده بود. خدا رو شکر صورتتو نشون دادی. تو اصلا حیا نداری نه؟ امروز 10 بار زنگ زدی. خواهرشم کنارم نشسته بود. مهمونم داشتیم. آدم سیریشی مثل تو ندیده بودم. چرا انقدر به هم زنگ میزنی؟ ببخشید اما تلاشم جواب داد. تو الان روبروم نشستی. خوب گوشاتو باز کن منصور. از امروز نه با هم تماس میگیری، نه پیام میدی، نمیگی همو ببینی. پول زیادی برات آوردم ولی از این به بعد 1 روپیه هم ندارم که بدم. شهزادم پول تو جیبی منو قطع کرده. چه آدم خسیسی گیرت اومده. از گفتن که خیلی پول داره، تو شهر چقدر دارایی داره و این زن خوشگل گیرش اومده. تموم روز دور سرت پول به چرخونه هنوزم کمه. چرت و پرت نگو لطفا. فقط محض رضای خدا منو ول کن. من دیگه هیچ پولی ندارم که بهت بدم. ببین هر موقع که پول داشتم هر چقدر خواستی بهت دادم. اینم به بهانه مریضی مامانم ازش گرفتم. و الا 1 روپیه هم نداشتم. کامله؟ اینو نمیدونم. هر چقدر هست بگیر و برو. حالا این چقدره؟ 30,000. چی؟ فقط همین؟ به خدا باور کن هیچی ندارم. چرا ولم نمی کنی؟ لطفا اینو بگیر و
راحتم بذار دیگه. دستتو ببینم. صدها هزار که تو دستته. فکرشم نکن بخوای اینا رو حتی نگاه کنی. انگشتره خانوادگی شاهزاده. خواهر شوهرم چشمش به ایناست. واسه تو که سخت نیست احمقشون بسازی. من دیگه میرم. بشین. یه نوشیدنی سرد سفارش بده. برو به جهنم. الو. الو سلام. الینا هستم. بله الینا، راستش من یه ایمیل خیلی مهم دارم. 10 دقیقه دیگه با تماس بگیرم لطفاً. 10 دقیقه فقط. آها باشه خوبه، شما به کارتون برسین، من منتظر میمونم. باشه ممنون. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. पलकें छू के गिरा बिछड़ा यूं आंसू मेरा पलकें छू के गिरा बिछड़ा यूं आंसू मेरा लम्हा रुक वो गया जिस पल था तू रूबरू धोखा दिल को हुआ लगता था तू बहू اوکی. الو. الینا چطوری شما؟ خوب نیستم، واسه همین زنگ زدم. معذرت میخوام، اون موقع نتونستم باهاتون حرف بزنم. اما شما حالتون خوبه؟ چی شده؟ خیره ایشالله. میخواستم یه موضوعی رو بهتون بگم، برای همین زنگ زدم. بله شما راحت بگین، من گوش میکنم. مطمئناً موضوع خیلی جدیه که شما رو نگران کرده. خیلی خوشحالم که فهمیدین موضوع واقعا جدیه. غیر شما نمیتونستم با کس دیگه ای حرف بزنم. شاید تنها کسی که توی این مسئله میتونست بهم کمک کنه شما باشی. الینا راحت حرفتو بزن. چه مشکلیه که شما رو اذیت کرده؟ ببین آقا شهرزاد، یکی هست که همش داره منو تهدید میکنه. به تلفن خونه زنگ میزنه، به گوشیم زنگ میزنه، واسم پیام میفرسته. پیشش یه سری عکسام هست که برای همونا داره منو تهدید میکنه. رفته اون عکس‌ها رو به اسین نشون داده. اسینم باور کرده که من یه دختر خرابم. این همه اتفاق افتاده و تو الان داری به من میگی؟ آخه عقلم قد نمیداد.
نمیدونستم چی کار کنم و چجوری حلش کنم. بعد یاد شما افتادم. واسه همین زنگ زدم. آقا شهزاد، من فکر میکنم پشت همه این مسائل خانمتون حنا هست. برای اینکه حرف و اطلاعاتی بهم میده که فقط حنا اینا رو میدونست. و حنا قبلا خیلی واضح بهم گفتش که بی آبرو میکنه. مطمئنی؟ با اطمینان نمیتونم بگم، اما به اون شک دارم، وگرنه من با کسی دشمنی ندارم. من میخوام که شما این قضیه رو حلش بکنید، بهم کمک کنید. الینا شما مطمئن باشین و حتی فکر کنید که کار تموم شده است. اگه پشت این قضایا واقعا دست حنا باشه، پس من آروم نمیشینم تا وقتی که مجرم واقعی رو به سزاش برسونم. باورتون نمیشه که تو چه شرایطی هم. اون آدم زندگیمو برام جهنم کرده. شب و روز گریه میکنم. میتونم بفهمم الینا. الان میرم خونه و تا وقتی که این قضیه رو حل نکردم کار دیگه ای انجام نمیدم. شما لطفاً نگران نباشید. فقط ناراحت شدم که شما این همه وقت تنهایی اذیت رو تحمل کردید. اگه شما این قضیه رو حلش کنید من راحت میشم آقا شهزاد. من به کمکتون نیاز دارم. لطفا منو از این مصیبت نجات بدید. باشه الینا. من خیلی زود دوباره بهتون زنگ میزنم. واقعا ازتون ممنونم. خداحافظ. چقدر شهزاد خوب رفتار کرد. مؤدبانه و با احترام. اسین هیچ وقت اینطوری حرف نزدی. چقدر بینشون تفاوت هست. مردم راست میگن. مردای پخته فهمیده ترن. واسه همینه که شهزاد همه مسائل رو خیلی خوب میتونه مدیریت بکنه. چیزه خونه مامانم نرو. برو پیش آقای سین. برم خونهشون یا شرکتشون؟ برو شرکتش. چشم خانم. من از اول میدونستم که الینا با شهزاد حرف میزنه. خوب شد که امروز شهزاد خودش اعتراف کرد. دومین باره به خاطرش کتک میخورم. تهمت به این بزرگی. من اونو تهدید میکنم. از طریق یکی دیگه تهدید میکنم. شهزاد چطور میتونه به حرفاش اعتماد کنه؟ به نظرت من همچین آدمیم؟ شرم‌آوره. زنداداش راستشو بگم باورم نمیشه. تمام بچگیم با شهزاد گذاشته. مدرسه، کالج، بعد دانشگاه. حتی ما تجارت رو با هم شروع کردیم. شهزاد همسر خودشو یه زن رو میتونه کتک بزنه. اصلا نمیتونم باور کنم. باورش برام سخته. به خاطر الینا هر کاری میتونه بکنه. من از الینا هم تعجب میکنم. اون چرا هر بار از شهزاد میره کمک میخواد؟ اون میتونه پیش من بیاد و از من بپرسه. من تلاش کردم به شما بفهمونم چه جور زنیه، اما کی حرف منو باور میکنه؟ اصلا کی به من اعتماد داره؟ زنداداش اگه شما بخواین من میتونم با شهزاد حرف بزنم. هیچ فایده ای نداره. اون الان به جز الینا به هیچ چی فکر نمیکنه.
من امروز فقط اسم الینا رو بردم. من فقط اسمشو بردم، چیزی نگفتم چه کارایی کرده و منو کتک زد. فقط به خاطر گفتن اسمش. من میدونم مقصر اصلی کیه. همه اینا کار آبجی فروه. نمیدونم با من مشکلش چیه. مگه من چی کارش کردم؟ همیشه پیش شهزاد ازم بد میگه. زن داداش، شما نگران نباشید. من همه جور کمکتون میکنم. من دیگه باید برم خونه و ماشین شهزادو بهش بدم. پس سلام برش گردونید. من شما رو میرسونم. خیلی ممنون. من دیگه میرم. زن داداش، اگه به هر چیزی نیاز داشتین پس فقط به من یه زنگ بزنید. هیچی، چشامو رو هم گذاشتم. چشماتو رو هم گذاشته بودی یا بازش کردی؟ شما چی داری میگی؟ اینجور حرف زدن به تو خیلی میاد. این که چجور میتونی یکی رو فریب بدی خیلی خوب فهمیدم. الینا، زیبایی یه زن به چشماشه و وقتی این چشما بی حیا بشن پس اون زن یه عوضی میشه، درست مثل تو. هر تهمتی دلت میخواد بهم بزن، ولی واقعیت اینه که من اینجوری نیستم. میخوای باور کن، میخوای باور نکن، مهم نیست. هر دفعه نمیتونم خودم رو بهت ثابت بکنم. دیدی حرف زدن تو؟ خودت طرز حرف زدن تو ببین. برا تو اصلا چیزی مهم هست؟ تو میتونی ببینی که این چیزا چقدر رو رابطمون تأثیر میذاره؟ این رابطه هیچ اصلا برات مهم هست؟ अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.